خب این کمپرسوری که میبینید به شدت آلوده هست. ما میخوایم کمپرسور رو شستشو بدیم، اما چجور؟ یک کمپرسور رو ما میشوریم. دو روش وجود داره. روش اول، خب با دستگاه اولتراسونیک بگید. خب ببینید این کمپرسور داره شسته میشه. برای اینکه درک بکنید که شستشو چجوری انجام میشه، کامل کمپرسور رو نمیشوریم تا میخوایم ببینیم تاثیر شستشو به روش اولتراسونیک به چه صورتی هست، در انتهای کار قطعه با چه کیفیتی شسته میشه. خب در آوردیم از داخل دستگاه اولتراسونیک کمپرسور رو. ببینید قسمت سیمپیچ رو دیدین چه وضعی داشت، الان به چه صورتی در اومده. قسمت بالاش داخل دستگاه نرفته بود رو میبینید تفاوتش رو. الان توی این قسمت قشنگ واضح تر میبینید. شستشوی غیر مخرب هستش. داخل کارتر رو میبینید کاملا زنگ زدگی بود، برطرف شده، کاملا تمیز شده کمپرسور. به این صورت شستشوی غیر مخرب انجام میشه. روش دوم شستشو رو هم با هم دیگه ببینیم که به چه صورتی انجام میشه. سوالا اینه که کمپرسور رو چجوری میشوریم. قطعات کمپرسور رو گذاشتیم داخل دستگاه شستشو. میبینید الان در دستگاه بازه. با فشار بالا قطعات شسته میشن. به این صورت ما قطعات کمپرسور رو میشوریم. حالا یه کمپرسور دیگه، یه 60 تن رو قرار میدیم داخل دستگاه. بیارینش پایین. خب کمپرسور رو قرار دادیم داخل دستگاه. میخوایم نتیجه کار رو با هم دیگه 3 تا 4 دقیقه دیگه با هم دیگه ببینیم که نتیجه کار به چه صورتی در میاد. الان 5 دقیقه گذشته، کمپرسور رو در میاریم. خب وضعیت کمپرسور رو ببینیم. فوق‌العاده تمیز، فوق‌العاده تمیز شده. داخل کارتر تمام آلودگی ها رفته، چه چربی چه زنگ زدگی تمامشون از بین رفتن.